خیلی از مهربان‌های عزیز تجربه کردن زمانی که مردی بهشون علاقه داره به جای ابراز احساسات سکوت میکنه یا حتی از اون مهربانو فاصله میگیره و همین رفتار مرد باعث ایجاد گیجی واسه یک مهربانو میشه. چرا در حالی که به من علاقه داره، چرا در حالی که یک رابطه خوب داریم و مدام دلش میخواد که دیدار با هم داشته باشیم اما ابراز علاقه نمیکنه و سکوت میکنه یا حتی گاهی وقتها تلاش میکنه که فاصله بگیره و همین سوال باعث میشه که مهربانو درگیر یک سردرگمی و گیجی خاص بشه. توی این ویدیو دلایلی رو به شما عزیزان میدم که متوجه شید چرا مرد به جای ابراز علاقه سکوت میکنه و اون لحظه علائم رفتار مرد زمانی که به شما علاقه داره و سکوت میکنه در برابر همون علائم چی هست و بعد شما باید چه کار کنید. تا انتهای ویدیو با من باشید. یکی از دلایلی که مردها سکوت میکنن ترس از رد شدن و آسیب دیدن هست. حتی مردهایی که اعتماد به نفس بالایی دارن وقتی که وارد یک رابطه میشن که این ترس بهشون غالب میشه و میترسن که از طریق مهربانو بخوان رد شن، سعی میکنن سکوت کنن و ابراز علاقه نکنن و حتی از همین روش استفاده میکنن برای اینکه ببینن اون لحظه عکس‌العمل اون مهربانو چی هست. و این چه نشونه ای داره وقتی که یک مرد این مشخصه رو داره و این ترس رو داره توی وجود خودش حمل میکنه؟ مردی که توی یک جمع با اعتماد به نفس رفتار میکنه اما زمانی که توی خلوت قرار میگیرید و از اون جمع فاصله میگیرید اون مرد سکوت میکنه و یک رفتار خیلی عادی داره و ابراز علاقه‌ای نسبت به شما نداره. توی یک چنین مواقعی یک مهربانو باید چه کار کنه؟ وقتی که میبینید مرد این رفتار رو داره بهترین کار اینه که بخواید بیاید اون مسئله رو بازش کنید و با طرف مقابلتون صحبت کنید. اجازه بدید که حرف بزنه، اجازه بدید که خودش رو بیان کنه و اون حس ترس درون مرد از بین بره و بتونه با خیال راحت به شما ابراز علاقه کنه. دومین مورد، نداشتن مهارت ابراز احساسات. بله، درسته ما توی عصر حاضر داریم، توی عصر زندگی میکنیم که میگیم خب خیلی راحت‌تر انسان ها میتونن ابراز احساسات بکنن و خیلی راحت‌تر میتونن ارتباط برقرار کنن، اما داریم آقایونی که راحت نمیتونن بیان کنن خودشون رو، ابراز احساسات داشته باشن. این افراد چه مشخصه‌ای دارن؟ این افراد حتی زمانی که توی جمع هم قرار میگیرن سکوت میکنن، ساکت هستن، آروم هستن، اون هیجانات خودشون رو ابراز نمیکنن و سعی میکنن حتی یک جاهایی، یک وقتایی توی خلوت خودشون باشن. زمانی که مهربان و طرف مقابلش اینجور رفتار میکنه باید چه کار کنه؟ خب شما مردی توی رابطه باهاتون هست که علاقه بهتون داره اما نمیتونه ابراز احساسات کنه. خیلی خوبه که باهاش تعامل داشته باشید، باهاش صحبت کنید و اون ابراز علاقه خودتون رو حتی هم با رفتارتون هم با کلامتون بهش نشون بدید و از طرفی به مرد به نوعی اعلام کنید که دلتون میخواد باهاتون راحت باشه، دلتون میخواد خودش باشه، خودش رو پنهان نکنه. که خب توی ویدیوهایی که مربوط به همون سایه ها و اون زخم های کودک درون که من باهاتون به اشتراک گذاشتم در رابطه با همین مسائل صحبت کردم. زمانی که انسان درگیر زخم های کودک درون هست و سعی کنه خودش رو شفا بده خیلی بهتر میتونه با این مسائل مواجه شه و اون ارتباط اجتماعی خودش رو قوی‌تر و قدرتمندتر کنه. مورد سوم، مرد احساس میکنه که هنوز وقتش نرسیده که بخواد ابراز احساسات کنه. معمولا توی روابطی که تازه شروع شده دو نفر با هم در ارتباط هستن، حتی مرد میاد تمایل نشون میده برای اینکه بخواد طرف مقابلش رو ببینه و برنامه‌ریزی میکنه برای دیدارهای مجدد. رابطهشون به شکلی هست که مدام همدیگر رو میبینن، اما مرد هنوز شک داره، یه خورده دودله، یه خورده نگرانه، میترسه که
اگر بخواد این رابطه رو خیلی قوی‌تر و قدرتمندتر ادامه بده، شاید یک جایی به مشکل برخوره. و برخی از مردها به خاطر مشکلاتی که حالا تحت تاثیر اون روابط گذشته خودشون براشون توی زندگیشون ایجاد شده، این ترس رو درون خودشون احساس میکنن و میترسن که بخوان یک رابطه جدی دیگر رو شروع کنن. به خاطر همین احساس میکنن که الان زمانش نیست که بخوان ابراز علاقه کنن و سکوت میکنن، اما در این حال اون آرامش رو دارن از پارتنرشون، از طرف مقابلشون دریافت میکنن ولی سکوت میکنن. یک مهربانوی عزیز بهترین کاری که میتونه انجام بده اینه که به طرف مقابلش فرصت بده، اجازه بده که طرف مقابلش بشناستش. به خصوص مردی که از رابطه گذشته خودش آسیب دیده نیاز به زمان داره و وقتی که مهربانو توی رابطش خیلی خوب رفتار داره میکنه، با عشق داره رفتار میکنه، به مرور زمان به خاطر اون فرصتی که به آقا میده باعث میشه که مرد اعتماد کنه و بعد بتونه خودش رو و احساس خودش رو برای مهربانو بیان کنه. مورد 4، برخی از آقایون منتظرن که شما احساستون رو نشون بدید و از احساس شما به نوعی خیالشون راحت بشه و مطمئن شن که شما بهشون علاقه دارید. وقتی که مردی توی رابطه هست میترسه از این که بیاد احساس خودش رو بیان کنه به کسی که دوستش نداره و اینجا احساس بازنده بودن میاد سراغش و به خاطر همین سعی میکنه سکوت کنه که اول شما احساس خودتون رو بیان کنید یا اون شور و اشتیاق رو از طرف شما ببینه و متوجه شه که آیا شما هم تمایل دارید که این ارتباط ادامه پیدا کنه، آیا شما هم بهش علاقه دارید، احساس خوبی بهش دارید، نسبت بهش اون کششی که باید داشته باشید رو دارید. این مردها زمانی که توی رابطه با مهربانو هستن با این شخصیت سعی میکنن که به نوعی نگاه زن، رفتار زن، برخورد زن رو زیر ذره‌بین خودشون قرار بدن تا یک جرقه کوچیک از احساس و ابراز علاقه یک مهربانو ببینن و همه اینها رو از طریق کلام، از طریق زبان بدن مرد میتونه احساس کنه. اما مهربانو توی یک چنین موقعیتی باید چه کار کنه؟ زمانی که توی یک چنین رابطه‌ای هستید بهترین کار اینه که نه که خیلی یک دفعه و ناگهانی، اما توی نوع رفتارهاتون و برخوردهاتون در عین حال که حفظ میکنید انرژی زنانه خودتون رو و به خودتون بها میدید، به شکل‌های مختلف نشانه‌ای از احساس خودتون و علاقه‌ای که به مرد دارید رو به مرد بدید و اون موقع مرد وقتی که احساس کنه شما بهش علاقه دارید مطمئن باشید که اون احساس خودش رو به شما نشون میده. و مورد 5، مردی که به دنبال کنترل قدرت و رابطه خودش هست. برخی از مردها توی رابطه سعی میکنن اون قدرت خودشون رو بیان نشون بدن، سعی میکنن که یه جورایی رابطه رو بخوان کنترل کنن و میان سکوت میکنن. حتی مدام ممکنه مواجه شید که ببینید مرد داره تلاش میکنه آیا تو به من علاقه داری؟ یه جوری باهاتون رفتار کنه که عکس العمل‌های شما رو ببینه. گاهی وقتا یک سری چالش‌ها ممکنه برای شما ایجاد کنه، چالشی که یه وقت به خودت میگی خب این چرا این رفتار رو داره با من میکنه؟ احساس میکنم که حتی نوع رفتارش آزاردهنده است و گاهی وقتها نوع رفتارش رفتار همون مرد خودشیفته هست. مردی که میاد پاشو میندازی رو پاش، میخواد شما عکس العمل در برابرش داشته باشید، رفتار خوب در برابرش داشته باشید، اما خودش سکوت کنه و بعد احساس قدرت میکنه و به نوعی میخواد مسلط شه روی رابطش. این مرد مشخصه و نشانه هاش میتونه شبیه یک مرد خودشیفته باشه و از طرفی مدام به شکل‌های مختلف حس میکنید یک سری بازی ها رو داره برای شما پیاده میکنه. توی یک چنین موقعیتی یک مهربانو باید چه کار کنه؟ اینجا هشدار میدم و زنگ خطر رو میزنم. معمولا روابطی که اینجوری هست و مرد بخواد به این شکل رفتار کنه باعث میشه که آسیب به مهربانو برسه.
و زن به خاطر اون احساس سردرگمی، اون احساس گیجی، حس خشمش میاد بالا، ممکنه مدام بخواد با مرد درگیر بشه و یا حتی معترض شه که چرا چنین رفتارهایی رو باهاش داره. به خاطر همین توی یک چنین موقعیتی بهتره که متمرکز شید روی رابطه خودتون و دقت بیشتری داشته باشید و اگر احساس میکنید که وارد یک بازی شدید که مرد مدام میخواد به شکل‌های مختلف شما را آزار بده، اون رابطه رو تمومش کنید. و مورد ششم، مسائل شخصی و مشکلات درونی. خب دیگه داریم مواجه میشیم، ما توی خیلی از رابطه ها میبینیم، به خصوص توی موقعیت ها و شرایط اجتماعی الان که آقایون درگیر خیلی از مشکلات مالی، خیلی از چالش های مالی و حتی چالش های مختلف دیگه هستن. این آقایون حتی میبینیم و میشنویم که زمانی که بخوام با طرف مقابلشون رابطه هم داشته باشن، نمیتونن یک رابطه خوب داشته باشن. این رابطه‌ای که گفتم منظورم رابطه جنسی هست. آقایونی که ذهنشون خیلی درگیر هست، درگیر مشکلات هست، افکارشون کلاً پرش افکار دارن و مدام به هم ریخته هستن، این گونه آقایون حتی توی رابطه جنسیشون هم نمیتونن اون لحظه راحت و رها باشن و یک رابطه جنسی خوب و سالم رو داشته باشن با پارتنرشون. و همین افراد به خاطر همین درگیری‌های ذهنی نمیتونن اون لحظه در برابر پارتنرشون اون احساس علاقهشون رو نشون بدن. این دلیل بر این نیست که به شما علاقه نداره، نه اصلا. دلیلش اینه که این شخص درگیره. و از طرفی گفتم مشکلات درونی. مشکلات درونی همون زخم‌های کودک درون هست، همون آسیب‌هایی که خیلی از آقایون از بچگی دیدن، همون دیده نشدن هاشون. شما خیلی وقتا توی رابطه هاتون دارید میبینید با مردی ممکنه مواجه شید که مثل یک بچه رفتار میکنه، دلش توجه میخواد، دلش دیده شدن میخواد و این به خاطر همون زخم ها و آسیب های درونیش و کودک درونشه. توی یک چنین شرایطی مدام متوجه میشید که مرد همش ذهنش درگیره، به هم ریخته است، خشم داره، گاهی وقتا عصبیه، انگار میخواد از یک سری چیزها فرار کنه. و وقتی که یک مهربانو مواجه میشه با این گونه رفتار از مرد، بهترین کار اینه که صبوری کنه و حتی به مرد کمک کنه که اگر کودک درونش زخمی هست، کمکش کنه که کودک درونش رو شفا بده و یه جورایی به مرد این اطمینان رو بده که من کنارت هستم، نگران نباش و مطمئن باش، همه چیز رو با هم حل میکنیم و این رابطه رو به زیباترین شکل جلو میبریم. و این شش مورد خیلی مهم هست که شما از طریق این 6 مورد اون کدهایی رو که باید توی رابطتون دریافت کنید و بفهمید که چجوری با مرد رفتار کنید رو بهتون داده میشه. مردی که به شما علاقه داره ولی سکوت میکنه، رفتارش اینجوریه که سعی میکنه زمانی که داره سکوت میکنه اما با نوع رفتارش اون احساسات و علاقش رو به شما نشون بده. زمانی که کنارش هستید از طریق زبان بدنش، از طریق نوع رفتارش میتونید متوجه شید که این مرد شما رو دوست داره. که من توی ویدئویی که مربوط به زبان بدن بود که از طریق زبان بدن اون حس وابستگی رو ما میتونیم منتقل کنیم، همون ویدیو رو تگ میکنم، حتما ببینیدش و متوجه میشید که ما چجوری میتونیم به شکل‌های مختلف اون حس وابستگی و درگیر بودن به طرف مقابل رو منتقل کنیم و شما حتی از همین طریق میتونید بفهمید که آیا مردی به شما وابسته هست و شما رو دوست داره یا نه، در عین حال که داره سکوت میکنه. و از طرفی این گونه مردها سعی میکنن یه جوری هر دفعه برنامه بچینن که شما باشید، کنارشون باشید، حتی زمانی که پیششون هستید به نوعی به بهانه‌ای میخوان تلاش کنن که شما کنارشون باشید، در آغوششون باشید یا یک لحظه شما رو در آغوش بگیرن، ولی در عین حال سکوت میکنن. پس زمانی که با سکوت مرد مواجه میشید به این نکات دقت کنید و رابطتون رو حفظ کنید و اینو یادتون باشه مهربانوهای عزیز، زنها شهودشون و قدرت شهودشون بالاست. زنها همیشه مشاورهای خوبی توی رابطه بودن. شما با همون سیاست‌های ظریف و زیبای زنانه میتونید رابطتون رو به زیباترین شکل پیش ببرید. عزیزای دلم، اگر
مهمان کانال من بودی، خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کنی، ویدیو رو لایک کنی و این باعث میشه که زمانی که زنگوله رو فعال میکنی هر ویدئویی که به اشتراک گذاشته میشه شما عزیز دل مطلع بشی. و اگر عزیزی از قبل با من و همراه من بوده، بهت میگم که ممنونم که هستی. شکر حضور سراسر نور و عشقت و از صمیم قلبم براتون زیباترین و عالیترین رابطه رو آرزو میکنم. عزیزای دلم، شما لایق عالیترین و بهترین زندگی و رابطه هستید. با تمام وجودم بهتون میگم که خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.